چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. اومدیم با تجربه من بعد از 1 سال و اون چیزی که یادمه و کلیتی از دیویل من کرای بیبی، هم از اون اثرهای مهم و کلیدی که خیلی وقت میخوام راجع بهش صحبت کنم، هم یه حماقتی داشتم که اصلا اونو تعریف کردم به نظرم جالبه. من از اون دستا آدمام که اگه برم ببینم این اثر مورد علاقم از چه الهام گرفته، از اونم لذت میبرم و پیشو میگیرم تا ته میرم. فقط راجع به چیزایی که اثر محبوب من روش تاثیر گذاشته صحبت نمیکنم. و من به خاطر چند تا اثر مختلف که حالا مثلا یکیش برزرک باشه پیگیر این دیویل من شدم و این قضیه به چندین سال پیش برمیگرده. حالا خلاصه نشستم به خوندن دیویل من و حتی سرچ نکردم هیچی، یعنی اصلا نمیدونستم ازش انیمه قدیمی هست، فیلم هست، کلی چیز میز ادب شده. درجا زدم رید دیویل من و رفتم سراغ قضیه. بعد من تو 3-4 تا سایت مختلف چیزی که خوندم یه چپتر بیشتر نبود و مثلا 5-6 بار اون چپتر رو خوندم، هیچی نفهمیدم، اصلا نفهمیدم چرا انقدر مهمه. یه سرچ زدم why devil man is so important، یکم خوندم و به طرز احمقانه‌ای پیگیر نشدم. اینطور بودم اوکی این چیز تماتیک و عمق‌داری تو خودش داره که من احتمالاً نمیفهمم، بعدم پیشو میگیرم. آقا سالها گذشت و من احمق همیشه راجع به دیویل من میدونستم، اما چی قضیه رو حتی بدتر کرد تو اون بازی که دیویل من نتفلیکس اومد. من گفتم اوکی این قطعا همون دیویل من نیست و امکان نداره، چون اون سطح از گرافیک وایلنس و آنسسورد بودن امکان نداره دیگه. 2023 زمستون که اثر رو تجربه کردم با این دید که این همون دیویل منه، سراغش نرفتم، نمیدونم چرا و هنوزم برام عجیبه. و یهو دیدم هولی شت عجب ادپتیشنی و اینکه این همونه که یعنی what the fuck. و خب بله اینطور شد که الان اینجاییم و راجع به اصلا میتونیم صحبت کنیم. همونطور که گفتم اثر کلیدی رو خیلی چیزا تاثیر گذاشته که میشه راجع بهشون صحبت کرد و تم‌های مختلفی رو خودش جا میده و چیزهای زیادی برای هندل کردن هست که نمیتونم به همشون برسم ولی تلاشم رو میکنم. من یه کلیت از تجربه اولیم نهایت در میارم، چون اون موقع دیالوگ به دیالوگ اثر رو سیو کرده بودم و باز دوباره از اون اثرا بود که منو به خیلی سمت‌ها هول داد و باعث شد کلی باهاش وقت بگذرونم که الان نمیتونم همه رو جا بدم و قطعاً بازم سراغ اثر خواهم برگشت با ویدیو مختلف. حتی تازگی‌ها به دوستان تو دیسکورد که با هم محتواهای مختلف می‌بینیم اثر رو معرفی کرده بودم و یکی از بچه‌ها میگفتش که بعد سال‌ها این اثر انقدر روم تاثیر گذاشت که من با اشک ریختن اوکی شدم و دیدم به خیلی چیزا عوض کرد. اونم چون برزرک خونده بود باعث شده بود حتی بتونه با دیدی که مدت هاست راجع بهش صحبت میکنم یه جور دیگه به برزرک نگاه کنه، از اون ساید رومنس قضیه و ریلیشن گاس و گریفیس و اینا، اون عشق و نفرت همزمانی که اگه به همین حرفا، حالا که بحث اون رو یکم جلوتر باز میکنم ولی احتمالاً یه دونه مقایسه یه دونه ویدیو مخصوص برای اون برم. ولی حالا این قضیه برزرک مهم نیست، دوباره برام یادآور شد تاثیرگذاری بعضی اثرها و فیکشن رو زندگی چقدر شیرینه و جذاب و اینکه شخصا با دیویل من نبود که اوکی شدم، حتی یه سری جا نوشته بودم که برای من اونقدر مثلا اینطوری نبود که وای بحران اگزیستانسیالیسمی گرفتم، وای خیلی تاثیرگذار بود، خون گریه کردم، اثر چیزی بود درگیر کننده ای بود، ولی نه با اون شدتی که یک سری از بچه‌ای که دور برم هستن مثلا روشون تاثیر گذاشته بود. و میگم حالا شخصا با دیویل من نبود سر این اشک ریختن و یک سری چیزا، خیلی چیزها برای من زمان و چیزهای مختلفی میخواست، یعنی شرایط عجیب و غریبی نیاز بود، ولی واقعا یادآور شدن این قضیه حالا به کمک یه نفری که آقا تاثیر فیکشن و اینکه اشک ریختن چقدر اوکیه و زندگی رو قابل تحمل تر میکنه و انسان تر، زیبا بود. و خب اثر میگم همچین چیز شیرینی هم نیست و اگه تا الان ویدیو رو دیدید و اثر رو تجربه نکردید بدون یه دونه سرچ بیشتر سراغ اثر برید که دیگه بس است و هوی اسپویلر قضیه رو میخوام ببرم جلو و حالا ببینیم که چی میشه. اگه فن برزرک، نئون جنسیس و کلی اثر دیگه که هر چقدر اسم ببرم کافی نیست قطعاً سراغ اثر برید، چون میگم این از اون اثرهای کلیدیه که آخ گاد چرا هنوز ویدیو برای این اثرهای کلیدی درست نکردم. مثل دونه، مثل ووکونگ، مثل میفولوژی های مختلف میمونه بعضن که به خاطر دلایل بسیاری از شکل خلاقیت نویسنده به نسبت یک سری چیزها تا اول بودنش یا هر دلیلی که میخواد داشته باشه نویسنده‌های زیادی سراغشون میرن و تاثیراتی رو تو اثرشون میذاره و یه سری چیزا رو اینسپایرد میشن دیگه که تجربه اون اثر کلیدیه میتونه خیلی چیزا رو براتون کانتکستوالایز کنه، به خاطر اینکه یک سری اثرها وقتی از چیز دیگه‌ای که الهام میگیرن ممکنه اون اثر اصلی خیلی رو پرده و مستقیم کارش انجام بده و تما همه چیش معلوم باشه، ولی اثر دوم یا سومی که از رو هم دارن الهام میگیرن و میان جلو
این چیزا رو خیلی زیر پرده میبرن و خیلی سخت‌تر میشه متوجه شد چه خبره و اونقدر مستقیم نیست بعضن و درک قضیه و پرسپکتیو اون شخص هم باید در نظر گرفت که خب آقا من چطوری از این برداشت کردم اون بعدم تو اثر خودم گذاشتم. که بارها سر این قضیه صحبت کردم، تو فلسفه هم این قضیه هست، یه چین آف کامندی هست که شما از اول شروع کنی بیای پایین یهو خیلی چیزا رو بهتر متوجه میشی و اینکه کجا کدوم شخص کدوم باور رو باهاش درگیر میشه و زیر سوال میبره یا به چه شکلی دوباره به تاثیر میکشدش و چیزی رو بهش اضافه میکنه. و حتی جدای از اونا هم باز خیلی چیزای خارج از اون اثر رو هم بفهمید باز کانتکست بیشتری بهتون میده و کلا بد نیستش که یک سری چیزا رو تجربه کرد و اون رو در کنار یا برابر چیزها قرار داد که ببینیم به چه نتیجه‌ای میشه رسید. حتما نیازی اصلا بحث اون چین آف کامنده باشه. مثلا من یه چنل ساب دارم، میاد دید پست مدرنیست خودش رو اپلای میکنه به گیم ها و راجع بهشون صحبت میکنه. یا چنل دیگه ای دارم که طرف فیلسوفه و بعد گیمره و مکتب های مختلف رو در کنار اون گیمه قرار میده و حتما قرار نیست موضوع گیم تازه چه بدونم اگزیستانسیالیسم باشه، ولی باز این کارو میکنه تا ببینه به چه نتیجه‌ای میتونه برسه. حالا این چند تا مثال رو زدم که صرفا دید بهتری به این قضیه داشته باشید و این چیزی که می‌خواستم بگم اینه. من بعد یه تایمی کلا برزرک رو به عنوان یه مثلث عشقی و یه اثر دارک رومنس می‌دیدم، ولی خیلی موقع این اگه بگیم عشقی بین گاتس و گریفیس هست رو کامل درک نمی‌کردم. مشخصا برداشت‌های خودم رو داشتم، مخصوصا که فضای خالی تو برزرک کم نیست و خیلی چیزا رو باید خودتون یه درکی ازش داشته باشید که پر کنید و برداشت‌های متفاوت بکنید. از بادی لنگویج طرف میخواد باشه، رفتارش باشه، یا خیلی چیزایی که حالت دارک سولز توری قشنگ داره میبره جلو. یعنی یه فضای خالیه که خودت باید پر کنی، بگی اوکی احتمالاً همینه دیگه. و چون من شخصیتم همیشه اینطور نیستش که بگم گاتس لیترالی می و نمیخوام حتما اونطور که من فکر میکنم کاراکتر فکر کنه یا عمل کنه، اوکی هم که کاراکتر رو استادی کنم و بفهمم چرا گریفیس اینجا ناراحته، چرا اینجا گاتس اشتباه کرد و حقیقت قضیه چی و این حرفا. یا حداقل که گاتس لیترالی می حداقل آدم سلف اورنسی داشته باشه که بفهمه تصمیم هایی که داره میگیره چه عواقبی رو میتونه داشته باشه یا چرا باعث شد یک سری اتفاق ها بیفته. هرچند هیچی باعث نمیشه بگم که گریفیس did nothing wrong، ولی خب صحبت دیویل منه نه برزرک. ولی یه دلیلی که منشن میکنم این قضیه رو این که هم اشاره کرده باشم، هم اینجا جاش هست به نظرم، هم خب من تجربه‌ای که با اثر داشتم خیلی چیزا رو دقیقاً برام کانتکستوالایز کرد حتی نسبت به یک سری اثرهای دیگه. و برزرک یه مثاله. از اون طرف تجربه دیویل من بعد برزرک برام قضیه رو خیلی باحال‌تر کرده بود و قابل توجه. عملاً اینا با هم پاسکاری میکردن و تجربه‌ای که از قبل داشتیم و حالا یک سری سرچ چه بدونم زندگیمون رو با یک سری چیزا چرخوندیم تفاوت میداد به قضیه. و میخوام بگم که چیزهای مختلفی بود که باهاشون درگیر بودم و این حرفا، ولی به خصوص این برزرک یک سری جا خیلی واسه من پاسکاری میکرد و سر همین نیاز دیدم که بیشتر بهش اشاره کنم. ولی خب خود اثر از کجا شروع کنم؟ یعنی واقعا بذارید با آرت درجا شروع کنم. بنده هیچ مشکلی با آرت نداشتم و کاگناشی و تبدیل کردن اون گرافیک وایلنس با آرت و به این شکل در آوردنش هنرمندانه، کارگردانش اوکی هم باهاش، ولی همه کاراشو وقتی میبینم یه چیز خیلی ریزی که داره، به خاطر اینکه بعضی جا آرتش عجیب و غریبه نمیتونم بگم که اصلا اینجا بده یا یک دیزاین چویسه، یک دایرکتور چویسه که از عمد داره این شکلی میکنه. موزیک عالی بود و دیگه من راجع به کامپوزرش بارها صحبت کردم و هنوزم که هنوز بعضی موزیکاش گوش میدم اینجوری با موزیک وایب در میارم، فوق العاده است. با کاراکترها خوب میشه رفت جلو. میدونم که یک سری ایرادها هست، جلوتر راجع بهشون صحبت میکنم، ولی فعلا اصلا یه کار دیگه هم که درست انجام میداد و همیشه اشاره میکردم اسکیل اپ کردن چیزها بود. یعنی خیلی خوب اسکیل مسائل بزرگتر میشد ولی ارزش چیزای دیگه بین نمیرفت. نمیگفتی اولش مربوط به عشق یه دختره رندوم یهو میرسه به ریست شدن زمین. در آن واحد تک تک چیزها که جلو میمدن باید اصلا اهمیت میداشتن و طوری جلو میمدن که اثر بخواد تاثیرگذاری خودش رو با اندینگ به نسبت کاراکتر ساتان یا بقیه کاراکترها داشته باشه. بیشترین ایرادی که شاید بشه گرفت یک سری جاها سرعت قضیه است و اینکه چطوری یک سری جاها انیمیشن اینقدر فلوید، اینقدر حرکت و همه چی تو تصویر هست، سری جا اصلا دوتا انگار من دارم پاورپوینت میبینم. چیه چرا اینجوریه؟ من انیمیشن نمیبینم چرا یه سری جا اینقدر تنده و بی تاثیر، حتی چیزی نیستش که بگم به عمده، مثلا انگار بودجه کم آوردن، انگار نخواستن اینجوری کارو بکنن و سرعت یک سری جاها تاثیرگذاری شاید کمتر بشه یا یه کاری میکنه به نظر میاد اگه مثلا فاصله میداد تو خالی میشد. ولی شخصا اوکی ام با این قضیه. حالا اون موقعی که تجربه کردم آزاردهنده نبود، هنوزم به نظرم آزاردهنده نیست.
خیلی باید دقت کنید که اذیت کنه و تو همین مدت کوتاه 10-12 اپیزود خیلی کار زیادی رو انجام میده که تاثیرگذاریش رو هم داره و خراب نکرده اونقدر که من دیدم. و قطعا شده مخاطب ببینم خیلی واکنش مخفی نشون بده به اثر و اوکی نباشه باهاش یا نفهمه پوینت قضیه چیه، حتی عشق حاجی عشق آنتیوار و اینو دقیقاً با مرگ یک کاراکتر مثلا یهو در میاره که مرگ صلح و خب هیچ برنده و عدالتی تو هیچ جنگی نیست یا هیچ بهانه و جاستیفیکیشنی برای کشتن یک انسان دیگه. اون بخش دیمونولوژی قضیه هم باحاله، یعنی جای خودش همه چی تقریبا درست قرار میگیره، مخصوصا اگه کانتکست بیشتری داشته باشید. آقا مثلا چه دارم توی دیمونولوژی آمون عاشق مثلا فلانی مثال دارم و اصلا چیزی نبود که واقعا در رابطه با این اصلا من دوست نداشته باشم. یه سری چیزا بود که اذیت کنه، ولی اینجوری بودم که اوکی قطعا هر چیزی میتونه بهتر باشه، ولی میکسد فیلینگ بهش ندارم. همون عشق ریو و آکیرا مثلا، خب اگه طرف میتونه بگی تو ایراد قضیه است، بخاطر اینکه اینا دقیقاً اپیزود آخرین لحظه انگار یهو اینا به هم حس دارن که خب نه، ولی همون عشق ریو و آکیرا و شکل پارالل استوری تیلینگ از بین رابطه خدا و شیطان کارا واسه من در میوره. اینجورم که اوه مای گاد، چون اوکی الان ما باید در نظر بگیریم حالا چی دیویل رو کانتکچوالایز میکنه، دین، هولی بایبل، خب و شیطان بیش از حد خدا رو دوست داشته و اتفاقا وفادارترین فرشته بوده. پس مشخصا دنبال کردن و درست کردن داستانی برای همچین کاراکتر این شکلی واقعا سورپرایز هم کرده بود و لذت برده بودم که آره اصلا شاید بگی مثلا تو در رابطه با زمین و انسان ها نیست، کل این اثر در رابطه با عشق خدا و مثلا شیطان و رابطه این دوتا مثلا برداشت‌های خیلی متفاوتی نسبت به دیویل من هست و حالا مانگا هم اون وسط هست که من هنوز تجربه نکردم. حالا میفهمم برای یک سری جذاب نباشه کلاً، ولی دوست دارم بشنوم چرا با دونستن همه این چیزا اگه نگرفت تتتون چرا نگرفت؟ چون چیزای زیادی رو تو خودش جا میده، ساختن و تخریب کردن، مرگ و دوباره به دنیا اومدن، اون ترانسفورمیشن انسان‌ها و ایوالو کردنشون به نسبت اون کاسمیک تمی که داره. نمیترسه اصلا از اینکه خیلی ناهنجار یا خیلی سخت، حالا خیلی عمیق، هر چی که هست توی اون بخش سایکولوژیکال و فلسفی و چیزای دینی و این شکلی بره. و البته بازم میگم خب برای همین من اول ویدیو راجع به این کانتکچوالایز کردن کلی صحبت کردم. 90% لذتی که من بردم شاید به خاطر اینه که یک سری کانتکست داشتم و میفهمیدم چی به چیه یا الکی ارزش اضافه بهش میدادم که بعید میدونم واقعا. چون یادم یه تایمی سرچ میکردم و مثلا خب این ویدیوهای زمستون برای اون زمانی نبود که من ویدیو فرست ایمپرشن درست میکردم، یعنی مثلا میشستم اثر رو تمام میکردم، همه حرفامو نوشته بودم، نظرامو میدونستم، اوکی مثلا اون فرست ایمپرشنه که الان اون کارو دارم میکنم. بعدش میمدم میگفتم اوکی حالا من این 10 تا ویدیو رو میبینم، ردیت میخونم، تامبلر میخونم، اینجا میخونم، اونجا میخونم، نظر مردم همه جا هر جا پیدا میکردم و از همه اینا یک مثلا پرسپکتیو کاملی از قضیه داشتم، بعد میارم نظر خودم میگفتم و مثلا همون موقع سرچ کرده بودم داشتم میدیدم بین متنام و این حرفا و دوباره سرچ کردم هنوزم میرم که آقا واسه ملت بعضیا خیلی سواله، مثلا اصلا یه نظر خونده بودم که کاراکترها اونقدر و اونطور که باید دیولپ نشدن، سریع و کند بودن خراب میکنه، خشک و تو خالیه، منظورش رو نمیرسونه به نسبت مانگا و ممکنه واقعا هم همین باشه چون من مانگا رو تجربه نکردم. یعنی ممکنه من مانگا رو تجربه کنم بگم اوکی مانگا حتی از اینم خفن‌تره و اینقدر خفن‌تره و کامل‌تره که این انیمه نتفلیکس هیچ حقی رو ادا نمیکنه به نسبت مانگا و نشون نمیده چه اثر مهمیه به تنهایی، که خب باید سراغ مانگا برم و میگم من عملاً انگار اولین تجربه‌ام با دیویل من بود، با اینکه اولش گفتم من مانگا رو خونده بودم ولی اون یک چپتر اصلا نمیدونم چی بود، من بعد دوباره بازم پیشو بگیرم و انیمه برای من دوست داشتنی بود، دوست داشتنی خواهد بود، مگه اینکه خب میگم با مانگا خیلی متفاوت باشه، چون واقعا مهمه یکی اثر وقتی میخواد با تم و سمبل های مهمی یک سری جا کار خودش رو بکنه نباید از طریق اونا میس کامیونیکیت کنه و بعد برسونه که چه خبره، باید بتونه درست و شفاف با شما صحبت کنه، نه اینکه شما کاملا اشتباه متوجه بشی به خاطر خطاهای اثر که خب قابل درکه به همچین چیزی گیر بدی. ولی اینکه مثلا یه سری من چیزا میخوندم میگفتن که آقا تو مانگا فلان کاراکتر صرفا پیچیده ترم، نه حتی که پیچیده تر باشه، من میگم خب اوکی حله،
حداقل اثر تم و پوینت قضیه رو مثلا در آورده. حتی اونقدر به نظرم استعاره‌ای و اونقدر مخفی نیست. یعنی مثلا کاراکتر اضافه میکنه برای اون بخش اینسیکیوریتی آدم‌ها و اون اکسپتنس هوموسکشوالیتی که یکم بهش فکر می‌کنی میفهمی چی رو داره فورشادوینگ میکنه یا چطور میخواد به داستان کمک کنه. ولی مثلا طرف گیرش این بود که نه، من اون شکل کاراکتریزیشن مثلا آکیرا و ریو و اون ارتباط بینشون رو بیشتر توی مثلا انیمه اون زمان و وایبی که اون موقع داشته دوست داشتم. خب این فرق میکنه دیگه واقعا، مخصوصا که دیده بودم که اصلا یه سری میگفتن نه این دیویلمن یک ادپتیشن توهین‌آمیز و خسته کننده است و الان هی نمیخوام نظر مختلفو بشنوم و درگیر چیزهای مختلف بشم که ویدیو هی نصف نیمه بمونه همه رو نصف نیمه بگم قطعا، ولی پشت گوشم نمیندازم. اصلا باید ببینم حرف ملت چیه. مدرنیزه شدنه رو تو داری بهش گیر میدی که خب واسه مخاطب مدرنم والا ما دیدیم که تاثیرشو گذاشت، یا کرای بیبی بودنشه. نه دیگه آکیرا خیلی کرای بیبی شده که خب این فوق العاده است. صرفا میدونم که این اصلا الان کم ارزش و به تنهایی یه چیز چرت و پرت نیست. احتمالاً صرفا به شکل دیگه یعنی من رو دوست داشته باشم بابت احتمالاً مسیر خیلی متفاوتی که شاید داره برمی‌داره، چون پیش یه سری جا نگرفتم. مثلا اون ویدیو رو نظر رو می‌خواستم بخونم می‌دیدم طرف داره با مانگا مقایسه می‌کنه، تو که نه من می‌خوام سراغ مانگا برم. ولی این بحث ادپتیشن یه چیزی که سر دون یادمه باش درگیر شدم که یکی جالب میگفت اگه صرفا یه ادپتیشن قابل قبول هم از یه چیزی هست، چه دلیلی باعث میشه من بخوام بیام ادپتیشن رو تو رو هم ببینم؟ صرفا همونی داری دقیقاً یه چیزو تکرار می‌کنی یا چیز جدیدی برای ارائه هم داری؟ چون قضیه تفاوت دادن به اثر یا دقیقاً یک به یک ساختنش و کلاً ادپت کردن هم بحث پیچیده‌ایه که حالا کامل چیز نمی‌کنم ولی حداقل اشاره چرا. و خیلی مثال‌های متفاوتی میشه زد که آقا اتفاقا دقیقاً یک به یک بودن آزاردهنده است و اصلا تو نمی‌خوای دقیقاً همون باشه که جای بحث داره، ولی حائز اهمیت هم هست. تو یه ادپتیشنی می‌خوای بگیری که انیمیشن مدرنی داشته باشه ولی اپروچش دقیقاً مثل اثرهای قدیمی باشه. مثلا یه اثر جدیدی که داره میاد من خودم سر همین قضیه دوست دارم فانتزیانه، یا یه سری گیم‌های ایندی دیگه طرف میاد میگه آقا من بازی‌های زمان پلی استیشن 2 رو دوست دارم، میام یه بازی کاملا مدرن میسازم ولی با اپروچ و دایرکشن بازی‌های اون زمان. ولی خب این ور رفتن با سورس متریاله، میام باید سراغ سورس برم که اصلا بتونم بیشتر راجعش صحبت کنم. ولی حتی به نظرم صحبت الانم هم نشون میده به کمک یک اثر چقدر چیز میز هست برای صحبت کردن که همش حائز اهمیته، چه المان‌های تو اثر باشه چه خارج از اثر. یعنی حتی مثلا اینکه آقا اون زمان تو ژاپن تو هر چی میگی خشونت آمیز، اچی، سکشوالایز یا اکسپریمنتال بوده، که نمیگم بده یا خوبه، ولی الان مثلا یهو میبینی که یک اثر اون شکلی الان مدرن شده دوباره اومده، انگار تازه داری یه نفس میگیری. یعنی اون تفاوتش و شکلی که پاپ اوت میکنه بین بقیه اثرها میگی او مای گاد چقدر نیاز داشتم به همچین چیزی، که خب خیلی فرق میکنه به نسبت مصرف محتوای هر کسی دیگه که چقدر اون چیزو یهو پاپ اوت کنه. و حالا می‌خواستم راجع به اثر صحبت کنم. خیر سلام دیگه سرتون رو با پیام اثر و چیزای این شکلی در نمیارم، چون خودم اول می‌خواستم یه تجربه کامل از هر محتوایی مربوط به دیویلمن داشته باشم، بعد بیام بشینم سراغ آنالیز و این حرفا. که بازم میگم من وایس ها، پیام ها، لینک هایی که برای خودم گذاشته بودم زمستون به نسبت دیویلمن 380 تا مسیج بود. یعنی من اصلا نصفش گفتم ولش کن، یعنی الان ولش کن، اصلا کنسله این همه ویدیو رو من بشینم دوباره ببینم. چون حالا اینو من یه ویدیو بعدم میکنم بشید اونو ببینید، چون تو ذهنم بود واقعا یه ویدیو مجزا بکنم که چرا قبلتر پروسه ویدیو ساختن برای من اینقدر سخت بود. همینه، خلاصش همینه. من اینطوری بودم که من باید یک دید کاملی نسبت به اون چیز داشته باشم و بعد تجربه خودم رو مثلا چیز کنم، بگم چیه، حتی اگه به اون چیزا اشاره نکردم و تجربه‌ام و نظری که داشتم از اول هیچ فرقی نکرد، بذار حداقل اون دیتا رو داشته باشم. ولی خب آزاردهنده بود. همینقدر که گفتم و صحبت کردم، ولی به نظرم نشون میده که با چه چیزایی درگیر بودم و اثر به نظر من اوکیه و انقدر چیزای مختلف هستش که من ننوشتم. مثلا یه چیزی که من همون موقع نوشته بودم اینه که مقایسه با اثرهای دیگه که یهو یه تیکه خون نشون میدن به عنوان شاک ولیو، یا اثرهایی که میخوان ادالت باشن مثلا و الکی چیزای سکشوال و خشونت آمیز خودشون جا میدن. یعنی خیلی چیزای مختلفی. من حتی تا این حد نوشته بودم که اوکی مثلا یه جا اینا متن فارسی هستش تو انیمه، بعد یه چپ چین راست چینشو مثلا چیز نکردن، یعنی مثلا ولی خب چون اثری که دوست داشتم اومدم مثلا به
تمام اون چیزا اهمیت دادم، فریم به فریم نشستم دیدم توییت کاراکترها، چه میدونم توییترش عکس پروفایلش چیه، از همه اونها عکس انداختم. ولی الان واقعا خسته‌ام. اگه چیزی رو نصف نیمه یا بد گفته بودم از دستم در رفته، سر همین تو کامنت بگید، من کانتکست بیشتری بهتون میدم. و بازم میگم بعدم بازم ویدیو درست خواهم کرد از این دویل من، مخصوصا که الان حس نمی‌کنم راجع به اثر اونقدر صحبت کردم، راجع به اون تجربه و اون مسیری که باهاش داشتم بیشتر صحبت کردم که خب بیشتر هدف فرست ایمپرشن واقعا همینه. و خیلی جالبه به عنوان حرف نهایی چیزی که میخوام بگم اینه که با این که ریدم تو نتفلیکس ولی این بار رو ممنون، چون هم واقعا اورجینال انیمه است، نه اینکه اسمش خورده باشه صرفا، نه اینکه یک استودیو دیگه همه کاراشو دارن میکنن، نتفلیکس میخواد پابلیش کنه بگه نه ما باید بزنیم نتفلیکس اورجینال انیمه که هزار تا بحث الکی هم سرش بیفته. هم اصلا نمیتونم الان تصور کنم این سطح از خشونت و آنسنسورد بودن رو الان کدوم پلتفرم ها میپذیرن که خودشون جا بدن. نهایت چند تا سایت تو ذهنم میاد، مثلا خب آمازون هم میتونی تصور کنی که شاید این فرصت رو خودش میداد دویل منو بذاره، ولی خب بالاخره تونسته یه حرکتی بزنه که بگیم دمت گرم ممنون. چیز دیگه بیشتر ننوشتم البته فعلا، یعنی دوباره که این متن رو نوشتم اینطوری بودم که بی خیال اون 380 تا مسیج کی حال داره بشینه. بعد مثلا ویدیویی که واسه خودم لینک کردم 45 دقیقه 3 ساعت خورده رتروسپکتیو، بابا ولمون کنامو. قطعا اون وقتا رو باز من دوباره بر خودم خواهم گذاشت، اون ویدیو رو خواهم دید و چیز خوبی بتونم از توشون در میارم، بتونم بیشتر با اثر وقت میگذرونم. و اگه بخواید درخواست این قضیه رو داشته باشید شما، شاید تو اولویت بیشتری بذارم که نسبت به یک سری تمه‌های به خصوص یک سری تکنیکایی که اثر داره یا خطاهاش و اینکه چطور یک سری کارا رو شاید بد انجام میده که موجب کج‌فهمی یا کلا نفهمیدن بشه بیشتر صحبت کنم. همین، امیدوارم که از اثر لذت برده باشید، از ویدیو لذت برده باشید. هر چی بود کامنت کنید بگید اوکیه. فقط لطفاً اگه هیوی اسپویلر بزنید، به خاطر اینکه من همیشه میگم ویدیو من همشون هیوی اسپویلر هست، ولی حداقل اگه کسی فقط اول اومد کامنت ها رو بخونه بر اساس اون حالا رفتاری که هر شخص داره، اول اومد کامنت ها رو بخونه، تو کامنت ها یه الکی اسپویل نشه. دمتون گرم و همین، چیز دیگه نمیمونه و شب و روزگار خوش.